همراه میشیم با همکارم بردیا افشین از محل برگزاری نشست در دبی. بردیا، در مورد این پیشنویس لطفاً برای ما بیشتر توضیح بده و چه اهمیتی داره؟ بسیار مهمه اون ادبیاتی که در این پیشنویس اومده، شاید اون نتیجه غیر منتظره ای باشه که رئیس COP28 ازش وعده داده بود جابر السلطان، که میگفتش که این نشست نشستی است غیر متعارف و نتیجه متفاوت خواهد داشت. حذف تدریجی سوخت‌های فسیلی عبارتی است که بسیاری بر سرش مناقشه داشتند طی سالیان گذشته در نشست‌های مختلف، موافقان و مخالفان بسیاری داشته. اما واقعیتش اینه که دبیرکل سازمان ملل متحد آنتونیو گوترش این رو به عنوان هدف اصلی این نشست تبیین کرده که روزی جامعه بشری از سوخت‌های فسیلی گذر کنه و از اون اصلا استفاده نکنه، اما بسیاری همچنان اون اراده رو ندارن و بسیاری خواهان اینن که این اتفاق بیفته. برای همین ما شاهدیم که در نشست کنونی COP28، در نشست کنونی اقلیمی سازمان ملل متحد که در یک کشور نفتخیز که تولید کننده بزرگ نفت و گاز امارات متحده عربی رخ میده، بیش از نزدیک به 2500 نفر از کسانی حضور دارند که ارتباط دارند با صنعت نفت و گاز و برای این صنعت لابی میکنند، که این خیلی ها رو در نقطه مقابل نگران کرده، فعالان محیط زیستی رو و همچنین متخصصین رو. بنابراین ما شاهدیم که از همین امروز تا هفته دیگه که این معاهده پایانی امضا خواهد شد، مذاکرات به شکلی فشرده ادامه دار خواهد بود، مذاکراتی که اصلا ساده نخواهد بود برای طرفین. اما شاهدیم که فعالان حقوق بشر، فعالان محیط زیستی تلاششون رو کردن که وادار کنند هیئت‌های دولتی، هیئت‌های بین دولتی باور کنند که سوخت‌های فسیلی عامل اصلی تغییرات اقلیمی. و روز شاهد این بودیم که بسیاری از متخصصین گزارش‌های مختلفی رو منتشر کردن که ادعای خودشون رو تقویت می‌کنه، اما واقعیتش اینه که گذار از دوران استفاده از سوخت‌های فسیلی بسیار ساده نخواهد بود، به خصوص برای کشورهایی که صاحب نفت و گازن، تولید کننده و صادر کننده اونها هستن. همزمان مثلا ما شاهد اینیم که گزارش کربن تراکر که یک اندیشکده مستقر در لندن و بررسی میکنه که چقدر این گزار از دوران سوخت فسیلی میتونه پیامدهای اقتصادی داشته باشه، برآورد کرده برای 40 کشور نفتخیز از جمله ایران، گزار از سوخت فسیلی تا پایان سال 2040 میتونه باعث بشه که اینا بیش از 50% منابع مالی خودشون رو از دست بدن. بنابراین انتظار میره تمام کشورهای نفتخیز و گازخیز بخوام با این عبارت حذف تدریجی سوخت‌های فسیلی در معاهده پایانی که میتونه بسیار مهم باشه مخالفت کنن، و این مخالفت از همین الان شروع شده. از توضیحاتت بردیا افشین، خبرنگار ایران اینترنشنال از محل نشست اقلیمی سازمان ملل متحد در دبی.